میگویم با شما بینندگان عزیز شبکه سفینه. این برنامه نوبتی خونه تاجیکستان است و ما امروز قرار داریم در خانه اپای منیژه. سلام علیکم. سلام علیکم، خوش آمدین. سلامت باشند. من میبینم که در اینجا بعضی محصولات هست که خب معلوم است که خوراک غیر عادی میشود. امروز برای بینندگان عزیز شبکه سفینه، خاصتا برای دوستداران برنامه خونه تاجیکستان، بگویید که کدام خوراک رو شما آماده میکنید؟ خوراک پیستگی. پیستگی نام داره نه؟ خیلی خوب. دوستان عزیز، من میگویم که امروز اپای منیژه آماده میکنه یک خوراک بسیار بلذت، خوراک قدیمی که گذشتگان ما این رو آماده میکردن و استعمال میکردن. خوراک بسیار فایده آور و خوراکی که محصولات زیاد ندارد. این است مثلا اساسی، یعنی پیستگی که گفتیم، محصولات اساسی این خوراک رو پیستا تشکیل میدهد. همین طور است. پیستا، چهارمغز، کبودی ها، فطیری که حتما با آرد آسیابی باشد و بعداً نمک و موافق معیار آب. این است خوراکی که محصولات آماده میشوند، محصولاتی که برای خوراک ما نام دارد پیستگی و وقت رو زیاد نمیگیریم، زودک شروع میکنیم. من درست گفتم؟ همین خیلی است. خب این چی است گفتیم؟ لازم است. اوغرا میگویند. اوغرا میگویند، آغورا میگویند. همین تجهیزاتی که بینندگان عزیز در خاندان هر یک مردم تاجیک هست و خوراکای زیادی که آماده میکنیم موافق شکلش خرد میشوند، کلان میشوند. اکثریت خوراکا رو در اینجا چیکار میکنن؟ میده میکنن. مثلا سومنگ رو من دیدم در کجای کلانتر است میده میکنن و همون وقتی که دلده یا خود دنگیچه میگویند، همون گندم رو نیز در همین چیکار میکنن؟ میکوبند. خب از چی شروع میکنیم؟ پیستا. یعنی پیستا، چهارمغز. اول شروع میکنیم از میده کردن پیستا. شروع کنید. مرحمت. دوستان عزیز، بار دیگر میگویم اون نفرانی که نوکک به شبکه سفینه پیوستند، خاطررسان مینماییم که شما برنامه خونه تاجیکستان رو تماشا دارید و امروز آماده میکنند اپای منیژه خوراکی بسیار بلذتی که من باوری کامل دارم، با باوری گفتم میتونم که اکثریت شما استعمال نکردید، از جمله من هم. نام دارد پیستگی، بسیار بلذت میشود. خب شروع میکنید. خیلی خوب. خب منیژه ادامه دید، من سوال میدیم شما جواب دید. خب میگفتید که مثلا اکثریت کدمانوهای جوان کوشش میکنند که خوراکای همین نو رو، خوراکای که زودک آماده میشوند اروپایی رو آماده کنند و مشغول باشند به همین نمودی خوراکو. ولی شما خوراکای ملی تاجیکی رو بیشتر دوست می‌دارید و شما نمبر کردید خوراکای زیادی ملی تاجیکی که شما از آماده کردن، آماده کردنش میبرید. کم معلومات میدادید. برای چی؟ بیایید من به شما کمک کنم. شما به سوال من جواب دید. دوستان عزیز، خب چقدر کوبم باید؟ زیاد باشد؟ زیاد. میده کنیم. خب از کی یاد گرفتید همین آماده کردن؟ از مادرم، بیبیم. یعنی اونها نیز آماده می‌کردند برای اهلی اویله، برای فرزندان. خب غیر از همین پیستگی که شما امروز آماده میکنید، باوری کامل دارم بینندگان عزیز که بسیار بلذت میآید. کدام خوراک رو باز شما، من در نظر دارم خوراکای ملی رو شما از عهده آماده کردنش میبرید؟ خوراکای ملی اوتالا، شکر رو، دنگیچه، یعنی قریب همش رو. خیلی خوب. دوستان بار دیگر میگویم که خب مهمان امروزه ما اپای منیژه در اصل بسیار کدبانوی ماهر هستند، بسیار کدبانوی هستند که خوراکای بسیار بلذت آماده میکنند، ولی در همین سخن راندن کمک تنقیسی میکشند. من فکر میکنم که خب این کمبودی نیست، بلکه نفری که پره از عهده کار خودش میبراید، این معنی آن را دارد که پره متمرکز است و کوشش دارد. الکی پیش از آغاز برنامه نیز گفتند که من کوشش میکنم که خوراکم بلذت بیاید و تا همین روز یگان نفر شکایت نکرده است از خوراک من. واقعا هم درست میگویند. گفتید که اوتالا و بیشتر کدام نوعی همون دونگی ها رو شما استفاده میبرید در خانه دوم برای آماده کردن خوراک برای فرزندان؟ لوبی شوربا، خب دنگیچه، دونگی. خیلی خوب. شیر برنج نیز میتونید؟ خب همه خوراکای ملی رو میتونم. خیلی خوب. و من باوری کامل دارم که اون نفرانی که نوکک اکنون شما رو میبینن، جوان دخترانی که خب هم سن و سال شما هستند، به واسطه میگویند که واقعا هم باید که شخص خوراکای ملی رو پخته تونه. یعنی من در نظر دارم خوراکای تاجیکی خودمون رو همین طور است، زیرا معرفگری
ادامدید معرفگری هر یک خلقات ملت پیش از همه این تمدنی بوی تاریخ بوی و فرهنگی بویش هستند و گفتیم که چون سالهای 2019 2021 از جانب پیشوای ملت سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی اعلان شده است و اینم هدف اساسی برنامه ما نیز همین است که باید ما خوراک‌های ملی تاجیکی رو به جهانیان معرفی سازیم. یعنی ما اثبات کنیم که در حقیقت ملت تاجیک دارای فرهنگ و تمدنی خیلی بوی و قدیمی هستند. در برابر این بسیار خوراک‌های لذیذ دارند. یعنی ما همه وقت چون می‌بینیم در معرکه ها در عیدها چگونه دسترخوان تاجیک پر از ناز و نعمت هستند. یعنی خوراک‌های ملی تاجیکی ما خیلی زیاد هستند و با لذت هستند. اصلا میلیوز تو این دم چیکار کردند اپای منیجر تو این دم الکای پیسا رو یک قسمتش رو میده کردند و بعد از چند لحظه فکر میکنم که شروع میکنند با میده کردنی یا خود ریزه کردنی کبودی ها. همین طور است. خیلی خوب دوستان عزیز بعد از چند لحظه برمیگردیم ما رو همراه باشید. این برنامه خون تاجیکستان است از شبکه سفینه. اکنون دوستان عزیز اون نفرانی که نوکک به شبکه ما پیوستن بار دیگر میگویم که ما قرار داریم در خانه اپای منیجر و این برنامه خونه تاجیکستان است. آماده میکند خوراک بسیار لذیذ تاجیکی نام دارد پیستگی. اکنون من فکر میکنم که شما الکای با آخر رسوندید چیکار میکنیم این رو بیا من به شما کمک کنم. گفتیم که یک مقدار پیسته رو ما الکای در همین وارد اوغرا کردیم و میده کردند اپای منیجر و باز میذاریم و خب دوستان عزیز ببینید که چگونه است و کمک سخت شده من کمک میکنم و باید که پیسته چونین میده کرده شود زیرا خوراک نیز بسیار با لذت میآید. ایلوه کنم من کمتر دیگه. خب کمک ایلوه میکنم. خب ادامه دید. خب گفتیم که پیسته های تاجیکی هستند. واقعا هم بسیار لذتی به خود خاص دارد پیسته هایی که در تاجیکستان میرویند. ما میبینیم در بازارها که پیسته های حجما بسیار کلان هستند ولی واقعا هم شما نیز اثبات کرده اید بارها به خودتون که پیسته تاجیکی مزه و لذتش دیگر است. همین طور است. درباره پیسته گفتیم و همین خوراکی که شما آماده کردید و شما در منطقه بوایی رسیده اید که در اونجا بودند درخت پیسته باری هم با پیسته چینی رفته اید. مثلا من رفتم. شما چی؟ پیسته چینی رفتیم. خب چگونه است؟ من فکر میکنم که یک لذت خاصی میبخشد وقتی که شخص خودش میچیند پیسته رو و خانه میورد اون رو قاق میکنند میده میکنند بسیار یک راحت بخش است. همین طور است؟ با کی میرفتید پیسته چینی؟ با همراه خانواده. خانواده میرفتید. خیلی خوب دوستان عزیز در خاطر دارم اولین مرتبه وقتی که خب با جمعی دوستان رفتیم تصمیم گرفتیم که به پیسته چینی رویم. خب نام داشت همون مکانی که ما باید رویم این غرب دره نام داشت. خب این قرار داره در همون ناحیه شمس‌الدین شاهین دهه خوشمنظره سر چشمه. خب اولین مرتبه رفتیم و باید که اون رو سحر بر وقت به ساعت 4 یا 5 از خواب خیزی و روی با پیسته چینی زیرا دیرتر اگر روی الکای میبینی که در درختان آدم‌ها هجوم کردن و میچینند. اصلا میلیون باید بر وقت روی. خلاص گپ رفتیم بر وقت با پیسته چینی و خب شام شد و اولین مرتبه من فکر کردم که وقتی پیسته بالای درخت پیسته میبروی چقدر که بالاتر بروی هم زودتر بسیارتر میچینیم و از همون نوده بالا من در زمین زدم. اون وقت وزنم باز سبکتر بود ولی هیچ حادثه رخ نداد. اصلا میلیوز اولین مرتبه من رفتم پیسته چیندم آوردم در خونه. خب قاق کردم خودم میده کردم و کشیدم که همین میدونید 700 گرم اومد. 700 گرم نفرانی که بله نفرانی که میرفتن پیسته میچیندن مثلا در یک چیندن 10 20 30 کیلوگرم من 700 گرم و من 100 کیلو. بله گفتم که واقعا هم این از شخص یک مهارت ملکه خاص رو
талаб мекунад. Аз ҳамин лиҳоз. Ва шумо чӣ? Шумо бисёр мечиндид, а? бисёр мечинам писта. Хеле хуб. Зиёд 30 кило, 40 кило. Воқеан ҳам аз анамун майда кардани писта маълум аст ки шумо бисёр нафари обу тоб ёфтаед ва воқеан ҳам ҳар як нафар саломат бошанд бояд ки аз чунин хӯрокҳо истеъмол намоянд. Ва хуб дар бораи ҳамин нон мегуфтед ки шумо низ бештар машғул мешавед ба пухтани нонҳои гуногун, масалан кулча, нонҳои тунукӣ, чапоти мегӯянд, фатир, ва бештар истифода мебаред орди осиёбиро. Барои чӣ? биед ман камака кӯмак кунам ба шумо. Барои ин ки яъне ки шумо гуфтанӣ ҳастед ки хуб нонҳое ки аз орди осиёбӣ омода мешаванд лаззати ба худ хос доранд ва зуд ҳазм мешаванд. Ҳамин тавр аст? мешаванд. хеле олӣ. аллакай дӯстони азиз, қисмати дуюм низ чӣ кор кардем? майда кардем ва воқеан ҳам вақте ки шахс хӯрокҳои миллиро омода мекунад, мечашад, мебинад ки чӣ гуна лаззат дорад, воқеан ҳам бинед ки солҳои охир анамун ҳар гуна касалиҳо бинед ки ҷавонон низ ба ҳамин касалиҳо гирифтор мешаванд. Яъне зудакак агар хунук хӯранд аллакай касал мешаванд. Зудакак агар ғизоро хӯранд аллакай касал мешаванд. Яъне маст гузаштагони мо чунин хӯрокҳои пурқувватро лазизро истеъмол мекарданд ки чӣ кор мекарданд? То 90-100 зиёда аз 100 сол умр медиданд. Инам воқеан ҳам аз истеъмоли хӯрокҳои миллии тоҷикӣ аст. хеле олӣ. модаратон кадом хӯрокҳоро бештар омода мекунад дар хона? ҳама хӯрокҳои миллиро. шумо табиатан ҳам хел камгап ҳастед ё ин ки дар назди анамон дастгоҳҳои наварбардорӣ бисёр хуб камгап худатонро нишон медиҳед? ман борҳо гуфта будам дӯстони азиз ки омода кардани хӯрокҳои тоҷикӣ камакак мушкилӣ дорад, вале бисёр фоидаовар ҳастанд, маззаи ба худ хос дорад ва анамин ҳар як нафаре ки тоҷик аст ҳатман ки бояд аз ӯҳдаи пухтани хӯрокҳои миллии тоҷикӣ барояд. ва ҳадафи дуюм ин муаррифӣ кардани хӯрокҳои миллии тоҷикӣ ба ҷаҳониён. ва мебинед ки ҳар як анамун сайёҳе ки меояд ба тоҷикистон баъд аз истеъмол кардани хӯрокҳои миллии тоҷикӣ бисёр хушҳол мешавад ва хуб бисёр таъссуроти баланд мебардоранд ва мегӯянд ки воқеан ҳам хӯрокҳои тоҷикӣ ба худ маззаи хос доранд ва бисёр болаззатанд. хуб марҳамат, боз камакак шумо идома диҳед. дӯстони азиз, бор дигар мегӯем ки хуб апаи манежа меҳмони навбати мо ҳастанд ва бисёр нафари камсухан ҳастанд, вале мебинем ки чӣ гуна аст вақте ки хӯрок агар болаззат биёяд воқеан ҳам аллакай камсуханиаш рӯи пӯш мешавад. яъне мо метавонем бо боварӣ гуфта ки масалан гарчанд ки кам сухан рондан, вале хӯрокаш бисёр дар арчи аъло, яъне дар сатҳи хеле баланд омода шудааст. акнун пурра пистаро майда кардем. майда шуда? хеле хуб. дӯстони азиз, бинед ки дар як муддати кӯтоҳ апаи манежа аллакай пурра қисмати аввал, яъне маҳсулоти асосии хӯрокро майда кардаанд ва ин маънои онро дорад ки мо боз акнун як қадами дигар хуб пеш баромадем ва хӯрок пурра омода хоҳад шуд. хеле хуб. акнун чӣ кор мекунем боз? ин вазифаашро иҷро карда? Не, чормағзро боза мекунем. чормағзро низ хубем. як суол, апай манежа, барои чӣ масалан писта ин қадар зиёд асту чормағз камтар? чормағзро камтар мекунем. яъне пистаро ман фикр мекунам ки зиёдтар аст. бо фатир омехта мекунем ва чормағз бошад фақат аз болояш? болои. хеле олӣ, хеле олӣ. хуб аввалин маротиба вақте ки ҳамин хӯрокро шумо истеъмол кардед чӣ гуна буд ва кӣ омода карда буд?
اولین این خوراک رو مادرم آماده کرد. خب خیلی هم با مزه بود. و من فکر میکنم که از همون لحظه شما تصمیم گرفتید که حتما این خوراک رو باید آماده کردنش رو آموزید. خیلی عالی، خیلی عالی. همین خوراک رو در کدام موسم شما آماده میکنید؟ یعنی اصلا این خوراک رو باید در کدام موسم استعمال کرد؟ در وقت زمستان. یعنی در زمستان ها؟ خیلی عالی. در زمستان وقتی که استعمال میکنید این خوراک رو واقعا هم شخص طول روز پررا پرقوت میگردد. تمام؟ بینید که چهارمغز نیز در این مدت کوتاه علاقه معده کرده شد. این وظیفه‌اش رو اجرا کردن اینو. خب اکنون دوستان عزیز پررا آماده کردید. چهارمغز نیست. برای شما میگویم که شما بوی پیسته رو میدونید چگونه بوی دارد. یعنی باز وقتی که پیسته نوکک میچینید اون رو با پوستش است احساس میکنید چگونه بو است. یک بوی بسیار هم خب عالی است. همین بوی همینجا رو فرا گرفته است. من باوری کامل دارم که خوراک نیز بسیار با لذت میآید. چیکار میکنیم اکنون؟ شروع میکنیم با معده کردن کبوتی ها. خیلی عالی، خیلی عالی دوستان عزیز. خب شروع میکنیم و بار دیگر میگویم که محصولات ها لازم هستند. محصولات اساسی این هم باشد پیسته دوستان عزیز. پررا در همین تجهیزات معده میکنیم. در همین چی میگویند؟ اغره. بله. بعدا 5-6 چهارمغز در اینجا معده میکنیم و بعدا برای ما لازم میآید کبودی ها و تمام. فطیر حتما که با اردی آسیابی باشد. خیلی عالی. تا اون دمی که معده میکند اپای منیجر بار دیگر میگویم که بسیار خوراک‌های تاجیکی رو خوب آماده میکنند و واقعا هم یک کدبانوی خیلی خوب نیز هستند و در چهاربینی‌های زیاد اپای منیجر شرکت ورزیدند. اوید با همون پخت و پز خب موقع‌های اول رو اشغال کردند و اینم شایسته تحسین است. احسن میگویم و چنین کدبانوها و چنین زن‌هایی که واقعا هم همون خوراک‌های ملی تاجیکی رو بسیار خوب آماده میکنند. واقعا هم دوستان گفتیم که در موسم زمستان این خوراک رو استعمال میکنند و خب شما میتوانید هرگاهی که خواهید در هر وقتی که خواهید استعمال نمایید آماده کنید. زیرا استعمال خوراک با لذت من فکر میکنم که موسم ندارد. از همین لحاظ تمام کردید. خیلی خوب دوستان عزیز پررا کبودی نیز پررا معده کرده شد. اکنون میگذاریم به زینه دوم. یعنی این معنی آن را دارد که پررا کوروبوری ما در همون چیز طبق صورت میگیرد. دوستان بسیار حساس میشود. بعد از چند لحظه برمیگردیم. ما رو همراه باشید. این برنامه خونی تاجیکستان است از شبکه سفینه. دوستان عزیز پررا اکنون با همین قدم دوم میگذاریم. با زینه دوم میگذاریم. اکنون شروع میکند. خب اپای منیجر مرحمت چیکار میکنیم؟ اول باید پیسته رو اندازیم. اول باید پیسته رو میاندازیم. مرحمت خواهش میکنم. خب پیسته رو انداختیم. اکنون چیکار میکنیم باز؟ نمک رو موافق طب و ذوق من به شما کمک میرسونم. مرحمت موافق طب و ذوق نمک رو میاندازیم. بسیار نه دوستان کمک نمک میاندازیم. زیرا اکنون گفتیم که خب آبی جوش آمدگی یعنی آبی جوش آمده میاندازیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان واقعا هم یک خوراک بسیار عجایب و غرایب است. چقدر باید آموخته کنیم این رو؟ کمتر آموخته میکنیم. خب باز آب لازم است. آب لازم است. باز آب رو میاندازیم. باز بس است نه کفایه. خب یک نمای به خود خاص رو گرفته است و بسیار خب چی میگویند اشتیاق‌آور است. باور کنید دوستان عزیز. خب اکنون بعد از چند لحظه فطیری که با اردی آسیابی آماده شده است چیکار میکنیم؟ خب
مرحبا. مایده میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. من به شما کمک میرسونم. دستویم شسته است. دستویم رو شستم و خب دوستان عزیز، یک خیلی بوی خوب و بوی بامزه فرا گرفته است همین حوله پیمان اینجا رو و این معنی اون رو دارد که خوراکی لذیذ الکی بعد از دقیقه های بشمار پر را آماده می شود و سر دستورخوان پیمان اینجا می نشینیم و می چشیم و می گویم دوستان عزیز که چگونه لذت چگونه مزه دارد. حتما کفایه است. کمکک میخوانیم این دوستان عزیز. واه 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 ببینید چگونه است. کمکک گرزه نکنیم. میکنیم و کفایه انا واقعا هم گفتیم که پیمان اینجا کم گپ میزند و کارش رو خوب میکند. خیلی عالی، خیلی عالی. من به صبرانه انتظارم که اکنون تستر چشم از این خوراک نام دارد. خوراک گفتیم پیستگی، خوراکی بسیار قدیمه، خوراکی چندین عصره ملتی توجیه. خب چیکار میکنیم؟ چورمز رو مرحمت. اوی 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 انا خوراک دوستان. بعدا کبودی رو خب دوستان عزیز، پیستگی آماده شد. بسیار نمای عالی دارد، بسیار نمای خوش دارد، خوب دارد، اشتها آور و بعد از چند لحظه می نشینیم در سر دستورخوان و می چشیم با امروی اپای عزیزم اپای منیجر و می گوییم که چگونه مزه دارد. ما رو همراه باشید. بعد از چند لحظه برمیگردیم. مزه دارد خوردن یک برده نان تاجیکی. مرحمت. افتخارم تاجیکی دارو ندارم تاجیکی گفته است همون شاعر بسیارم بزرگ و نشستیم سر دستورخوان تاجیکی میچشیم از خوراک بسیار بولذت تاجیکی که کدبانوی تاجیک، زن تاجیک، مادر تاجیک آماده کردن اپای منیجر. مرحمت. با اشتیا باشید. شما هم با اشتیا مرحمت. میچشیم. بازی بارگر خوش آمدید. سلامت باشید. مرحمت. خب دوستان عزیز میچشیم و میگوییم که چگونه مزه و چگونه لذت دارد خوراک نام دارد پیستگی. استعمال نمایید. من حتما باور کامل دارم که دیگر هر هفته شما یک روزتون رو برای آماده کردن همین پیستگی جدا میکنید. تشکر زیاد به شما. یک جهان سپاس برای آماده کردن چنین یک خوراک بسیار بولذت ملی تاجیکی، بسیار خوراک قدیمه. من باور کامل دارم که شما رو دیده همون کدبانوهای جوان اکنون تصمیم میگیرند که بسیار بیشتر خوراک‌های تاجیکی رو در اینجا استعمال نمایند و عمیق‌ترش بیشتر خوراک‌های تاجیکی رو آماده کنند. بسیار سپاس به شما. خوراک بسیار بولذت. تشکر زیاد. بینندگان عزیز، اینجا باشد برنامه نوبتی خانه تاجیکستان به آخر میرسد. تا دیدار نوبتی خود و نزدیکانتون را احتیاط کنید و همیشه برای رشد هنرهای مردمی خاصتا خوراک‌های تاجیکی سهم ارزنده خودتون را گذارید. خیر دوستان، تا بازدید.